ایمپیدنس در صدا معیاریه برای اندازه‌گیری مقاومت یا مخالفت یک دستگاه با عبور جریان سیگنال. به زبان ساده ایمپیدنس مشخص میکنه که یک دستگاه صوتی مثل میکروفون، هدفون یا ورودی کارت صداتون چقدر جریان الکتریکی رو در برابر سیگنال صوتی عبور میده یا محدود میکنه. اگه متوجه نشدین اصلا اشکالی نداره، میتونم براتون خیلی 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 ساده ترش کنم. یک گذرگاه جاده‌ای رو تصور کنین. وقتی عرض یک جاده خیلی زیاده ماشینا به راحتی عبور میکنن، پس اینجا مقاومت پایینه، یعنی ایمپیدنس پایینه. و بالعکس وقتی یه جاده عرض کمی داشته باشه ماشینا به سختی عبور میکنن، پس یعنی مقاومت یا ایمپیدنس ما بالاست، یعنی دستگاه صوتی ما توی ایمپیدنس بالا سیگنال ها رو هم سخت‌تر عبور میده. ایمپیدنس رو معمولاً با واحد اوهم اندازه گیری میکنن که فکر میکنم نمادش رو تا حالا دیده باشین و هماهنگی درستش تضمین میکنه که سیگنال صوتی ما بدون مشکل از یک دستگاه به دستگاه دیگه منتقل بشه و ما خیلی باید حواسمون بهش باشه، چون در صورت هماهنگ نبودنش ممکنه به مشکلایی مثل کاهش کیفیت صدا یا افت قدرت سیگنالمون بر بخوریم یا حتی نویز یا دیستورشن داشته باشیم. یعنی در صورت هماهنگ نبودنشون سیگنال صوتی فقط ضعیف نمیشه بلکه تغییر هم میکنه. و بذارین چند تا مثالم براتون بزنم که موضوع کامل جا بیفته. مثلا من خودم از هدفون بذارین بیارمش. مثلا من خودم از هدفون M50X استفاده میکنم از شرکت آدیو تکنیکا. این نسخه بلوتوثیش هستش و اونطوری که گفته شده ایمپیدنس این هدفون 38 اومه. این مقدار ایمپیدنس پایینی محسوب میشه و به این معنیه که میشه اونو مستقیما به موبایل، لپتاپ یا باقی دستگاه قابل هم متصل کرد بدون اینکه نیاز به آمپلیفایر حرفه‌ای یا تقویت کننده خاصی داشته باشه و انتظار عملکرد خوبی هم میشه ازش داشت. معمولا هدفونایی که احتیاج به تقویت کننده قوی دارن بالای 100 اومن و اونطوری که گفته شده برای کاربردهای حرفه‌ای استفاده میشن و همینطور صداهای دقیق‌تر و بهتری هم بهتون ارائه میدن. یک مثال دیگه هم بخوام براتون بزنم، هدفونی که اینجا توسط خود دانشگاه استفاده میشه هدفون بیر داینامیک DT770 پرو مدل 80 اوهمیش که یکی از محبوب ترین نسخه هاست و برای استودیوهای ضبط و مانیتورینگ طراحی شده. نسبت به مدل 250 اوهمیش راحت تر راه اندازی میشه و نیاز به آمپلیفایر خیلی قوی نداره که یعنی با کارت صداهای متوسط و میکسرهای کوچیک هم عملکرد خوبی داره. حالا توی میکروفون ها این اعداد به چه صورته؟ من سعی میکنم خیلی کوتاه و ساده بگم که زودتر بریم سراغ این که چطور اصلا باید هماهنگی بین این ایمپیدنس ها رو انجام بدیم. میکروفون هایی که بالای 1000 اومن معمولا میکروفون های ارزون و یا تجهیزات غیر حرفه‌ای هستن. میکروفون هایی که ایمپیدنس بین 100-200 تا 600 اوم داشته باشن هم میکروفون های حرفه‌ای به حساب میان. وقتی من تحقیقاتمو تا اینجا پیش برده بودم به 2 سوال گیج کننده برخوردم. یکی این که پس یعنی هرچه عدد ایمپیدنس یک میکروفون کمتر باشه عملکردش بهتره؟ و 2 چرا هدفونای حرفه‌ای ایمپیدنس بالایی دارن ولی درباره میکروفونا این کاملا برعکسه؟ جواب کلی سوال دوم اینه که هدفون قرار سیگنال صوتی رو دریافت کنه و اونو تبدیل کنه به صوت، اما میکروفون باید سیگنال صوتی ضعیف رو دریافت کنه و بفرسته به دستگاهی که باش ضبط انجام میدین. برای سوال اول هم باید بگم که ایمپیدنس پایین باعث میشه میکروفون در برابر نویز الکتریکی و افت سیگنال به خصوص توی کابلای بلند مقاومت بیشتری داشته باشه، ولی لزوماً پایین بودن عدد ایمپیدنس میکروفون به معنی عملکرد بهترش نیست، بلکه به کاربرد و تطابق ایمپیدنس بین تجهیزات خیلی بستگی داره. خب حالا چطور باید اینا رو تطبیق بدیم؟ من با یه مثال براتون توضیح میدم. مثلا ما یه میکروفون رود NT1 الان اینجا داریم و میدونیم که ایمپیدنس خروجی این میکروفون حدود 100 اومه.
تو این جایی که من هستم این میکروفون متصل شده به یه کنسول بیگ 6 از شرکت SSL، ولی برای اینکه موضوع آشناتر به نظر بیاد ما فرض میکنیم که این میکروفون متصل شده به یه کارت صدای فوکوسرایت، مثلا اسکارلت نسل 3، و همونطوری که با یه سرچ ساده میشه فهمید ایمپیدنس ورودی اون کارت حدود 3 کیلو اومه. در حالت ایدئال ایمپیدنس ورودی باید حداقل 5 تا 10 برابر ایمپیدنس خروجی باشه. بنابراین این میکروفون رود NT1 و کارت صدای فوکوسرایت اسکارلت نسل 3 از نظر ایمپیدنس به خوبی با هم سازگارن و میشه انتظار داشت با اتصال این دوتا به هم دیگه یه سیگنال صوتی با کیفیت بالا و میزان نویز خیلی کم دریافت کرد. پس در کل سعی کنین همیشه قبل از خرید یا اتصال تجهیزاتتون ایمپیدنس ورودی و خروجیتون رو چک کنین، یا حداقل خیلی ساده از AI سوال کنین که با تطابق درست بتونین کیفیت بالاتر، نویز کمتر و عملکرد خیلی حرفه‌ای تری داشته باشین. اگر موضوع این ویدیو واسهتون جذاب بود و چیز جدیدی یاد گرفتین حتما لایک و سابسکرایب انجام بدین. منم سعی میکنم با تولید محتواهای مشابه مفاهیم پیچیده دنیای صوت و موسیقی رو به زبون خیلی ساده و قابل فهم براتون توضیح بدم. تا ویدیو بعد.